شادمانم باغ عمری پرثمر داری پدر. در شبان قسمتت نور سحر داری پدر. از محبت در دل بحرت گوهر داری پدر. بر جهان با دیده دیگر نظر داری پدر. تا شوی نامی گرفتی پیش راه ننگ را. بحر بسم زندگی جستی هزار آهنگ را. تا سما بردی مقام دانش و فرهنگ را. خاک را زر کردی و هم لعل کردی سنگ را. بود سنگین بار ناز نیک و بد برداشتی. در دل پرکینه هم تخم محبت کاشتی. ملک داری مشکل است از خاطر آسودگی. بر همه مردم بدادی آش و درس آشتی. زندگی درد است تا بخشی دوا دلریش را. خوبتر آموختی تاریخ دور پیش را. در ره حفظ وطن سرها جدا از تن شدند. زنده کردی راد مردان دیار خویش را. هیکل سامانی آرد یاد دورانی کهن. رودکی گوید هنوز از جوی ملیان سخن. گویا صوتی عجم از باغ فردوسی رسد. بشنوی گویا ز سینا تاجیک است اجداد من. درد مردم در زمانت قدر مرهم را شناخت. خلق هم فرق میان شادی و غم را شناخت. قصه معماری بغداد هم افسانه نیست. مردم میهن پرست امام اعظم را شناخت. زخم عینی شد دوا درد وطنداری نشد. مرگ مخصوم نصرت الله مرگ بیداری نشد. قتل شیرین شاه طفل آرزوها را نکشت. گوهر این رنج در وقتش خریداری نشد. از سفر برگشت ترسون زاده در خاطر نماند. آنکه میشد در همه گفتار او حاضر نماند. چرخ دوران شد دیگر پاس نمک از یاد رفت. در دیار غیر نام همز یک شاعر نماند. ذکر نام و پاس خاطر در سخن ماند فقط. بعد رفتن یاد در ملک کهن ماند فقط. تاجیکان هم شاه اثر از ننگ میهنداری است. در وطن آثار فرزندی وطن ماند فقط. آن همه در حفظ ملک از بحر جان بگذشتند. از دم صد تیغ و شمشیر زمان بگذشته اند. می کند تنها بزرگان را بزرگش زنده تر. بعد رفتن قهرمان تاجیکستان گشتند. تا شوند آگاه فرزندان ز نیرنگ جهان. سر برآرد تا ز هر یک خانه صدها قهرمان. شهرت میهن پرستی تا رسد بر آسمان. تا برد این شاه را بر کشور امن و امان. روی آوردی به فردوسی به آن پیری عجم. راه تدبیر است آثارش به تقدیر عجم. گرچه سلطان قدر رنج جانگدازش را نکرد. یافتی راه مکافات جهانگیر عجم. شاهنامه شاه اثر در عالم علم و ادب. روز خود را می کند خواننده اش پیداز شب. در دو عالم قسمت صاحب وطن یک رنگ نیست. ناله و فریاد دارد آن بزم و طرب. بیش از 30 ساله رنج شاعری مشهور را. روزگاری بیش از 30 ساله مسرور را. هر دو مانندند گفته بهر هر یک خاندان. نشر کردی این کتاب بحر چشمان نور را. زنده کردی جشنها را در دیار غمزده. تیرگان و مهرگان و فصل نوروز و سده. بار دیگر
وصل دیرین جای هجران را گرفت. شادی آوردی به مردم غصه را بر هم زده. دستها بیرون شدن از آستین جشنها. تاجیکستان شد وطندار و زمین جشنها. از پی ماتم به راه ملک آثار نماند. ملت خود را بکردی همنشین جشنها. صوت ملت جور تا گردد به آهنگ جهان. ثبت این میراث را کردی به فرهنگ جهان. یک دلیلش باغ ملی و سراسم باستان. سنگ مالال است گفتی نسبت سنگ جهان. تا شود بیدار ملت ترک کردی خواب را. آب کردی دل که تا دانند قدر آب را. بعد تاکید و هدایت های پی در پی کنند. حفظ در دنیا همه این ثروت نایاب را. راه حفظ پیریه ها را کسی مثلت نجست. دستگیری می شود اقدام اگر باشد درست. سازمان ملل دنیا پس از این گفتگو مجلسش برپا کند در ملک تاجیک ها نخست. بالم از آن داری از خود نقش های به حساب. باغ و گلگشت و ره و نقب و دیگر کاری ثواب. بهر فکر راحت خلقت دهی جانت عذاب. بر زبان گیرند نامد آن همه آید به یاد. روز مولودت مبارک قبلگاه نیک نام. مرد مشهور و زمان و شخص صاحب احترام. بر تو هر فرزند خواهد زندگی بر دوام. سایه بالای سر بهر همه باشه مدام.